کله هرمی یکی از نمادین‌ترین و ترسناک‌ترین هیولاهای تاریخ بازی‌های ویدیویی. اون اولین بار در بازی سایلنت هیل 2 ظاهر شد و از اون زمان به بعد در بسیاری از بازی‌ها و فیلم‌ها حضور داشته. کله هرمی به خاطر ظاهر منحصر به فردش شناخته میشه، از جمله کلاه هرمی شکل، شمشیر بزرگ و رفتار تهدیدآمیزش. اون اغلب به عنوان نمادی از گناه، مجازات و سرکوب ظاهر میشه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 نکته جالب درباره شخصیت کله هرمی از فرانچایز سایلنت هیل. در طول فرانچایز سایلنت هیل نسخه‌های مختلفی از اون طراحی شده، از جمله رد پیرامید تینگ، وایت هانتر، سنت اپاسل، بوگیمن، د شادو ادوان، د اکزیکیوشنر، د پیرامید تینگ و پیرامید بلایت. طراحی اولیه‌اش خیلی متفاوت بود. یه جورایی یه صورت عروسکی داشت با یه برآمدگی که به قسمت پایین بدنش وصل می‌شد. ماساهیرو ایتو که از این طرح راضی نبود، اونو کنار گذاشت و شروع به کار روی چیزی کرد که باعث بشه کمتر شبیه انسان باشه. اون به عنوان یه علاقه‌مند به تانک از بدنه یه پایین یه تانک آلمانی جنگ جهانی دوم و همینطور قسمت‌های دیگه وسایل نقلیه اون دوره الهام گرفت تا به طراحی کلاهخود پیرامید هد برسه. از سال 1993 تا 1996 ماساهیرو ایتو زمانی که دانشجوی هنر بود، یه سری نقاشی رنگ روغن و اکریلیک به اسم استرنج هد کشید. بازبینی این نقاشی‌ها یکی از بزرگترین کمک‌ها به طراحی پیرامید هد و چند از دشمنای دیگه بود. به گفته ایتو، اون موقع همکلاسی‌ها، استادها و بقیه منتقدها واقعا از این نقاشی‌ها خوششون نمی‌اومد. جالبه که همین نقاشی‌ها منجر به پیدایش یکی از نمادین‌ترین طراحی‌های هیولا تو کل دنیای بازی‌های ویدیویی و به طور خاص ژانر وحشت و بقا شد. پیرامید هد چند تا کارکرد داستانی داره. اون از طرفی مجازاتگر دنیای درون جیمزه به خاطر کارهایی که کرده و کسیه که جیمز بهش احتیاج داره تا برای گناهانش مجازاتش کنه. صدا پیشه جیمز تو نسخه ریمیک یعنی لوک رابرتس معتقده که پیرامید هد بدترین ورژن از خود جیمزه. His fate, he is James's ultimate fear. It's him. It's the worst version of himself. حالا فکر کردین که پیرامید هد چه صدایی میتونه داشته باشه؟ اینا یه سری از صداهایی هستن که از خودش در میاره که بیشترشون نفس کشیدنه. تو فیلم سایلنت هیل ظاهرا به خاطر طراحی لباس، بازیگری که نقش پیرامید هد رو بازی میکرد نمیتونست لباس زیر بپوشه و اینکه پشت لباسش پوشونده نشده بود و باسنش پیدا بود. یعنی هر وقت که میچرخید همه میتونستن باسن مبارک پیرامید هد رو ببینن. همچنین اگه فیلمو ببینین متوجه میشین که وقتی از پشت نشونش میدن، هیچ وقت از کمر به پایینش رو فیلمبرداری نمیکنن. And all the women on set really liked that character because he had a naked bottom and you'd see that on set every day. So he's really scary from the front but not so scary from the back. کل بازی‌های سری سایلنت هیل چند تا کلاهخود مرتبط با پیرامید هد هست که میشه پوشیدشون. توی سایلنت هیل هومکامینگ الکس میتونه کلاهخود بوگیمن رو بپوشه. دد بای دیلایت 3 تا اسکین مختلف با یه ظاهر آتشفشانی منحصر به فرد داره و تو ریمیک سایلنت هیل 2 تو یکی از DLC های غیر داستانی جیمز میتونه یه کلاهخود که از جعبه پیتزا درست شده و شبیه سر کله هرمیه رو بپوشه. پیرامید هد به عنوان کمیو تو چند تا بازی دیگه هم ظاهر شده، از جمله بازی DS به نام اینترنشنال ترک اند فیلد، بازی کریزی کارت ریسینگ، بازی سوپر بامرمن آر، بازی استروز پلی روم و سایلنت هیل بوک آف مموریز که هم به عنوان یه ایستر اگ کوچولو تو تلویزیون و هم به عنوان یه دشمن واقعی تو بازی حضور داره. تو کراساور بازی‌های دد بای دیلایت و سایلنت هیل شاهد اتفاقات جالبی هستیم. میشه شرل میسن رو به عنوان یه بازمونده یا سروایول و کله هرمی رو به عنوان یه کیلر یا قاتل انتخاب کرد و باهاشون بازی کرد. جیمز ساندرلند هم توی آپدیت‌های بعدی به عنوان یه کازمتیک اسکین یا پوسته تزئینی برای شرل میسن اضافه میشه. طبق داستان بازی موجودی به اسم انتیتی جیمز رو به دنیای دد بای دیلایت میبره و اونجا دوباره با کله هرمی روبرو میشه. یه باگ معروف هم توی دد بای دیلایت وجود داشت که میشد باهاش مدل‌های شرل میسن و جیمز ساندرلند رو قاطی کرد. جالب، جیمز تو نسخه اوریجینال سایلنت هیل 2 اسم کله هرمی یا پیرامید هد رو هیچ وقت تو بازی به زبون نمیاره. یعنی ما نمیشنویم که بگه پیرامید هد. تو کاتسین جیمز و ادی بهش میگه رد پیرامید تینگ یا چیز هرمی قرمز. جالبه که اگه بازیکن بعد از باس فایت با 2 تا کله هرمی بررسیشون کنه، تو توضیحاتی که نوشته میشه جیمز بهشون میگه پیرامید هد یا کله هرمی. نکته جالبتر اینجاست که اسم کله هرمی توی توضیحات تخم مرغ‌هایی که بعد از مبارزه با اون 2 تا به دست میارین و همچنین توی توضیحات اون قمه بزرگ که توسط کله هرمی هم میشد هم نوشته شده.
توی تریلر سایلنت هیل 2 یه صحنه‌ای هست که کله هرمی داره یه پرستار رو روی زمین میکشه. این صحنه قرار بود یه جایی تو خود بازی سایلنت هیل 2 بیاد ولی ظاهراً سانسور شده. یه انیمیشن کوتاه 3 دقیقه‌ای به اسم فوکورو که به معنی کیف یا کیسه تو زبان ژاپنیه در سال 2001 منتشر شد. این انیمیشن یه جورایی آزاردهنده و سورئاله و توش یه سری از هیولاهای معروف بازی سایلنت هیل 2 رو می‌بینیم، مثلا پیرامید هد و اون دشمنای بی دست. شخصیت اصلی داستان زنی به نام فوکورو با این هیولاها توی یه سری وضعیت‌های گرافیکی و آزاردهنده تعامل داره. تو این انیمیشن یه سری هیولای دیگه هم هستن که تو نسخه نهایی بازی سایلنت هیل 2 نیومدن. اینا رو میتونین تو اسکچ‌های اولیه بازی ببینین. این انیمیشن داستان خاصی نداره و فقط یه سری صحنه‌های وحشتناک و گرافیکی داره که با یه سری تصاویر سورئال ترکیب شدن. به گفته ماساهیرو ایتو، طراح اکثر قسمت‌های این انیمیشن، فوکورو یه جور تصور ذهنی از رحم مادر به صورت انتزاعیه. شاید فکر کنین در مبارزه اولتون با کله هرمی حتما باید کلی از مهمات و فشنگ‌هاتون رو حروم کنین تا بتونین از پس شکست دادنش بر بیاین، در صورتی که اصلا اینطور نیست. این مبارزه محدودیت زمانی داره، یعنی اگه بتونین حدود 7 دقیقه از دستش فرار کنین بدون اینکه حتی یه فشنگ شلیک کرده باشین، مبارزه به پایان میرسه و کاتسین پخش میشه. جالب اینجاست که بعد از پخش شدن کاتسین و خروج از ساختمان، اگه دوباره به درون ساختمون برگردین، ساختمون به حالت عادیش برگشته و دیگه خبری از اون دنیای جهنمی نیست. کتاب خاطرات گم شده اطلاعات بیشتری درباره موجودات سایلنت هیل میده. خیلی از این موجودات با الهام از گذشته جیمز و خاطرات بعدش طراحی شدن. یکی از دشمنای اصلی موجودیه که مثل یه بیمار درد کشیده داره تقلا میکنه و به خودش میپیچه که نمادی از درد و رنج جیمز در دوران بیماری ماری. یه دشمن دیگه هم دیده میشه که نشون دهنده مشکلات جنسی جیمز در طول بیماری همسرشه، یعنی همون دشمنایی که کلا 4 تا پا هستن و از لحاظ جنسی فریبنده به نظر میرسن و از سخت‌ترین دشمنای بازی هم تو نسخه ریمیک به حساب میان. پیرامید هد یا کله هرمی هم نماد اون بخشی از ذهن جیمزه که فکر میکنه سزاوار تنبیهه، یعنی احساس گناه. به همین خاطره که تو کل بازی کله هرمی دنبالتون میفته و به مانکنها و ماریا هم رحم نمیکنه. پیرامید هد یه زبون شاخک مانند هم زیر کلاه خودش داره که وقتی جیمز رو میگیره بیرون میزنه. به گفته ماساهیرو ایتو، طراح کله هرمی، این زبون شاخکی از مرد خوابیده تو صحنه متروی فیلم جیکوبز لدر الهام گرفته شده. ظاهرا ماساهیرو ایتو میدونه زیر کلاه خود کله هرمی چیه، یا بهتر بگیم چهره کله هرمی چه شکلیه، ولی تصمیم گرفته که اون رو فاش نکنه. تنها چیزی که تا حالا گفته این توییته که معناش زیاد مشخص نیست. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با معرفی بازی‌های جدید سولز لایک و بازی‌های سولز لایکی که قراره به زودی منتشر بشن. AI لیمیت آخرین بازی نقش‌آفرینی اکشن از استودیوی سنس گیمزه و ترکیبی از محیط علمی تخیلی، ویژگی‌های انیمه‌ای و گیم پلی سولز لایک که یه پکیج واقعا منحصر به فرد ارائه میده. غلظت گیم پلی سولز لایک بازی فوق